هموطنان عزیز، امروز ما در آستانه روز وحدت ملی، سنه‌ای که در تاریخ دولتداری نوین ملت تاجیک همچون رویداد مهم برقرارسازی صلح و آرامی و آغاز مرحله نوی رشد استوار کشورمان ثبت گردیده است قرار داریم. این جشن را به تمام ساکنان وطن دوست ناحیه روشان و هر یک شما حاضرین گرامی صمیمانه تبریک میگویم. سلامت. همچنین میخواهم خاطرنشان نمایم که برقرارسازی صلح و آرامی، ثبات کامل سیاسی و رسیدن به وحدت ملی یکی از دستاوردهای بزرگ ما در زمان صاحب استقلالی می باشد. بنابراین هر یکی ما وظیفه داریم که این ارزش مقدس را چون گهورک چشم حفظ نماییم. صلح و ثبات را در تاجیکستان عزیزمان تحکیم بخشیم و برای آبادی وطن محبوبمان سهم گذاریم. زیرا صلح و ثبات و وحدت تمام مردم تاجیکستان شرط اساسی و عامل مهمترین همه پیروزی ها و پیشروی های ما در جاده دولت سازی و دولتداری، وطن سازی و وطنداری و آبادی هر یک گوشه و کنار تاجیکستان می باشد. با قناعتمندی ایثار می دارم که در نتیجه زحمت و تلاش های وطن دوستانه ساکنان و غمخواری و دستگیری های دائمی حکومت مملکت امروز سیمای ناحیه روشان کلاً دیگرگون گردیده است. حکومت مملکت برای حل مسئله های اجتماعی و اقتصادی ناحیه و تأمین نمودن رشد آن طی 34 سال صاحب استقلالی همه تدبیرهای ضروری را عملی نمود و این روند را ادامه داده ایستاده است. از جمله در این دوره از حساب همه منبع‌های مبلغ‌زاری برای رشد ناحیه بیش از 1.4 میلیارد سامانی روانه کرده شده است. تنها از حساب بودجه دولتی 600 میلیون سامانی جدا گردیده است که زیاده از 346 میلیون سامانی آن مبلغ‌های مقصدناک برای پوشانیدن خراجات بودجه ناحیه می باشد. در زمان صاحب استقلالی در حدود ناحیه 10 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی تطبیق گردیده، حالا عملی سازی باز 5 لایحه دیگر ادامه دارد که مبلغی تا امروز در دایره این لایحه ها از خود شده 118 میلیون سامانی را تشکیل می‌دهد. در این مدت مبلغ‌زاری از حساب همه منبع‌های سرمایه‌گذاری تنها در ساحه ساختمان بیش از 458 میلیون سامانی را تشکیل داده است. در سال 2024 مبلغ‌زاری به سرمایه اساسی بیش از 51 میلیون سامانی را تشکیل داده است که این نشان دهنده نسبت به 20 سال پیش یعنی سال 2005 4.5 برابر زیاد می باشد. دیروز ما در ناحیه ونج و درواز شورای بین المللی قلعه خم ونج سرحد ناحیه روشان را رسما افتتاح نمودیم. ساختمان این انشاءات بزرگ با ارزش عمومی 2.5 میلیارد سامانی عملی گردیده ایستاده است و حالا در مرحله انجام‌یابی قرار دارد. ماه مارس سال آینده پوره راه به استفاده داده می شود که بین ناحیه روشان و ناحیه درواز قریب 4 ساعت راه کوتاه می گردد و 16 کیلومتر راه کوتاه می شود، لیکن وقتی سرعت حرکتی را 2 نق بنیاد کرده شد. این بسیار کوتاه می کند. این سرفکاری
این برای هر یک عائله ولایت مختار کوهستان بدخشان ماشین‌های بارگشت سیاحان بسیار کلاه است. شعارهای ذکر شده برای تامین نمودن رشد بامرامی شهر نایهای ولایت مختار کوهستان بدخشان از جمله نایه روشان و به کشوری ترانزیتی تبدیل دادن تاجستان نقشی بسا مهم دارد. نایه روشان در رسیده زحمت کشیده نمانده کار کوشش کنیم لایه آماده کرده ایستادیم که دوام این راه را تا شهر خارو بعداً تا کلمه بنیاد این را ادامه دهیم. سال آینده مسافه 70 کیلومتر از کلمه تا نایه مرغاب کارها شروع می شوند. یعنی از دو سمت کارها صورت بخشیده می شوند که ما این شاهراه بزرگ عصر را هر چه زودتر به استفاده دهیم. ولایت مختار کوهستان بدخشان به دروازه طلایی تاجیکستان مبادل می گردد. همونجا می رسیم. طبق معلومات برای استقبال سزاوار جشن 35 سالگی استقلال دولتی در نایه ساختمان از نوسازی 165 انشاءات پیشبینی گردیده تا امروز 75% نقشه اجرا شده است. امروز ما در مرکز ناحیه مجسمه شاه اسماعیل سامانی و میدان مقدسات ملی را افتتاح نمودیم که نشان ارزگذاری به تاریخ پرغناوت و عنعنه‌های دیرینه دولتداری ملت تاجیک می باشد. اینچنین مؤسسه‌های تا مکتبی برای 200 کودک، یکچند بینای فرهنگی و معماری و انشاءات اجتماعی و انرژتیکی به استفاده داده شدند. کارخانه کارکرد شیر، استحصال محصولات شیری، نان، مساله ساختمان، حوض ماهی پروری و گرمخانه معاصر که امروز به فعالیت آغاز کردند برای تأسیس صدها جای نوی کاری و تامین نمودن بازار داخلی با محصولات استحصال خودی سهم می‌گذارند. با استفاده از فرصت من به همه شخصان سخاوت پیشه، صاحبکاران و سرمایه‌گذاران و ساکنان شهرمند ناحیه روشان که در کارهای آبادانی و بنیادکاری سهمی ارزشمند گذاشته ایستادند منتداری بیان می‌نمایم. صاحبکاران ناحیه روشان نه که در بنیاد آبادانی حتی در برنامه تأمین امنیت آذوقه‌واری مملکت نیز بینیت خدمت‌های بزرگ کرده ایستادند. شهروند شما که در ناحیه در ولایت مختار کوهستان بدخشان یکی از اولینها شده با طریق گرمخانه‌ها با پرورش سبزواتکاری مشغول شدن امروز بیش از 1 هکتار زمین را پای دارد. تأمین ولایت و ناحیه را کرده ایستاده است. باز شاگرد تیار کرده ایستاده است. الکی سبزواتاش پخته رسیده در گرمخانه‌هاش. این هم جای کاری، هم محصولات استحصالی، هم شکم سیر مردم بازار شما فراوان می شود، هم ولایت، هم میتونند به پایتخت کشور صادر کنند. خیلی آسان سلامت باشید. کار نمیشدگی در دنیا نیست. من وظیفه دار کردم که 2 تای انامیخین متخصص در هر یک ناحیه حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان آماده میکنند. در تمام دور سال با سبزوات تر و تازه تامین میگردند. هم جای کاری میشود. محصولات های ولایت مختار کوهستان بدخشان برای ما و شما 30 سال پیش افسانه بود. هیچ کس ما باور نداشتیم که دولت داری کرده میتوانیم یا نه. پیسخند میزدیم یک دیگر را. برای ما افسانه بود. حتی خیال هم نمی کردیم. امروز محصولات ولایت مختار کوهستان بدخشان در بازارهای اروپا با این درواز سال آینده با چند کشور خارجی
حتی اروپا صادرات می شود. اون نمود ماهی که اولین بار در تاجیکستان و این نمود ماهی در بحر می شود. ماهی آزاد میگیم تاجیکی قدیم می شود است. من در ناحیه درواز در با آب چشمه دیروز کارخانه‌ای که ما به استفاده دادیم 6 کارخانه استحصالی سنگش علاقه خریداران شرطنامه با کشورهای خارجی از ولایت صدها جای کاری مردم با مهاجرت نمیره در همینجا کار کرد میکنن. روغنی چهارمغز به این یاد قیمت است در همینجا با تکنولوژی حاضر زمان از 6 کیلو مغز چهارمغز 300 گرم روغنی چهارمغز. این دارو برای انسان بسیار چیزی مهم است. هدف باشد ذوق داشته باشیم کار نیست که انسان از عهده وی نبراید. حتی برای آبادانی مرکز ناحیه خیلی آباد شده است. خانه ها من آباد کنیم. هر کس خانه و دری خودش بنیاد کند. 1 سال 2 سال 3 سال می شود تاجیکستان آباد. طبیعت زیبایی ما داریم. آبهای مصفای ما داریم. امروز دولت ها برای آب جنگ است. میلیون ها کودکان از بیابی به هلاکت می رسند. آب نیست. در بسیار دولت های دنیا ارزش آب آشامیدنی 2-3 برابر از ارزش سوزشوار بالاتر است. از ناحیه درواز امروز 1 میلیون دانه مغازه های شهر دوشنبه شهرنامه بستند. 1 میلیون دانه 3 بست کار کرده ایستادند نمیرسانند. این چی؟ جای کاری در 3 بست کار کردن معاش میگیرند. زندگیشان نظم میشود. انداز میسپارند. سرچشمه درآمدی بودجت ناحیه. اقداماتی تا امروز عملی گردیده و انشاءات و بناهای نوبنیاد با صنعت معماری زمانه‌ای ناحیه را بازم آباد و زیبا گردانیدند. در برابر این با در نظر داشت ذخیره و امکانات این ناحیه جهت بنابر داشتن سطح و صفت زندگی اهالی کارها در سمت بنیاد کارخانه و کارگاه‌های استحصالی جلب سرمایه وطنی و خارجی افزایش دادن حجم استحصال محصولات رقابتناک تأسیس جاهای نوی کاری و بهتر نمودن صفت خدمت‌رسانی‌های اجتماعی باید تقویت داده شوند. در زمان صاحب اصلاحی از جانب تشکیلات قرضی و صاحبکاران و اهالی ناحیه روشن و مبلغ 259 میلیون سامانی قرض داده شده است. تنها در ماه‌های ینور می سال 2025 حجم قرض‌های داده شده در ناحیه 11 میلیون سامانی را تشکیل داده است که نسبت به همین دوره سال گذشته 5% زیاد می باشد. از جانب صنعت صادرات بانک برای دستگیری صاحبکاری تأسیس کارخانه‌های استحصالی و مساعدت بر رشد استحصالات در 3 سال آخر 12 میلیون سامانی قرض داده شده است. ولی این نشان دهنده برای باز هم بلند برداشتن فعالناکی اقتصادی مردم دستگیری تشبث‌های صاحبکاران از جمله در ساحه کشاورزی و زیاد نمودن حجم استحصال محصولات هنوز ناکفایه می باشد. ضرور است که بانک ملی، امانت بانک، صنعت صادرات بانک و دیگر تشکیلات‌های قرضی برای دستگیری صاحبکاران و اهالی تدبیرهای علاوه‌ای اندیشند. زیرا طبق تحلیلات در دایره عملی سازی هدف صنعت کنونی با صورت کشور هوسمندی صاحبکاران ناحیه جهت تشکیل کارخانه و کارگاه‌های استحصالی افزوده ساده است و آنها تنها در 2 سال آخر 16 کارگاه و کارخانه نو تأسیس دادند. حالا شماره عمومی کارخانه‌های صنعتی ناحیه به 20 رسیده است. در 2 سال آخر حجم استحصال محصولات صنعتی ناحیه 2.5 برابر و نامگوی آن از 6 به 23 افزوده است. در ماه‌های ینور می سال 2025 نیز در ناحیه حجم استحصال محصولات صنعتی نسبت به همین دوره سال گذشته 13% زیاد گردیده است. البته نشان دهنده‌های خوب هستند ولی ذخیره و امکانات‌های استفاده نشده این ناحیه در سمت رشد صنعت مخصوصا صنعت کارکرد خیلی زیاد می باشد.
جهت پوره استفاده نمودن آنها تشبثکاری رهبران و مسئولان ولایت، ناحیه، وزارت ادارای ساحوی، جلب سرمایه مستقیم وطنی و خارجی و واردات تکنولوژی‌های زمانوی، یعنی فراهم آوردن شرایط مساعد برای رشد استحصالات صنعتی ضرور است. حل این مسئله ها وظیفه بی‌واسطه وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو، کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و ناحیه میباشد. طی سالهای صاحب استقلالی در ناحیه روشن با دستگیری حکومت مملکت در دایره لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ بیش از 142 میلیون سومانی 28 انشاءات انرژتیکی بنیاد و تجدید گردیده و استفاده داده شده است. علاوه بر این، امروز ما خط انتقال برق دو زنجیره 35 و 110 کیلووات خاروق روشن را با درازی 68 کیلومتر و زیرزگاه جنگل را در نزدیکی دهه وامر ناحیه روشن با مبلغ عمومی 114 میلیون سومانی به استفاده دادیم که امکانیت انتقال منظم نیروی برق به ناحیه روشن، ونج و درواز به مراتب بهتر می‌گرداند. اینچنین 3 نیروگاه برقی آبی خرد در دهه‌های دوردست ناحیه به استفاده داده شد. تا آخر سال جاری در ناحیه باز 6 نیروگاه برقی آبی و 1 نیروگاه خرد برقی آفتابی بنیاد می‌گردد. همزمان با این امروز ساختمان 42 کیلومتر خط انتقال برقی 110 کیلووات از مرکز ناحیه تا زیرایستگاه وازنو آغاز گردید که در نیم ساله اول سال 2026 به استفاده داده می شود. حاضرین گرامی، با دستگیری حکومت مملکت و در نتیجه زحمت پرمسئول ساکنان ناحیه روشن در دوران صاحب استقلالی ساحه کشاورزی خیلی رشد یافته، حجم استحصال محصولات کشاورزی در سال 24 به 121 میلیون سومانی رسانیده شده است که نسبت به سال 2000 12 برابر زیاد می باشد. استحصال غله‌دانگی‌ها در مقایسه با سالهای اولی صاحب استقلالی 4 برابر، کارتوشک 6، سبزیجات و میوه 7، گوشت 2 و تخم 121 برابر زیاد گردیده است. در این دوره سرشمار چاروا نیز خیلی افزایش یافته است. طبق برنامه از خودکنی زمین‌های نوی آبیاری شونده سال 2024 80 هکتار زمین از گردش کشاورزی بیرون مانده ناحیه برقرار کرده شده، 65 هکتار زمین نو از خود کرده شده است. اما این هنوز کافی نبوده، اجرای کارهای علاوه‌ای را تقاضا می‌نماید. خاطررسان می‌سازم که اقلیم ناحیه روشن برای رشد ساحه‌های رسانه‌پروری و چارواداری مساعدت بوده، می‌تواند در تأمین بازار داخلی با محصولات از لحاظ اکولوژی تازه و با جای کار تأمین نمودن اهالی نقش مهم داشته باشد. وابسته به این رهبریت ناحیه را ضرور است که یکجا با وزارت کشاورزی و اگنتی بهداشت زمین و آبیاری جهت بهتر نمودن حالت ملارتوی زمین‌ها و استفاده عاقلانه هر یک وجب زمین تدبیرهای عملی اندیشد. همچنین در سمت برآورد داشتن حاصلناکی، تأمین نمودن افزایش استحصال محصولات کشاورزی و کارکردیان، اینچنین بنیاد اینفراستراکچور نگهداری، بندوبست و صادرات آن چاره‌های مؤثر راه اندازی کرده شد. همدیاران عزیز، در ناحیه روشن طی دوران صاحب استقلالی 29 بینای مؤسسه‌های تعلیمی با 3700 جای نشست ساخته به استفاده داده شده است. در این دوره از ناحیه روشن 460 نفر جوانان توسط کوتای پرزیدنتی صاحب معلومات عالی کسبی گردیدند. در سال تحصیل 2024-25 طبق کوتای پرزیدنتی از ناحیه 16 نفر با مؤسسه‌های عالی کسبی داخل شده است که 8 نفری آنها دختران می باشند.
با وجود این ضرور است که برای باز هم بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم، آماده کردن کادرهای بلند اختصاص، آموختن تاریخ و فرهنگ باستانی خلق تاجیک، بالا بردن ذوق و رغبت خوانندگان، با آموزش فنهای ریاضی و دقیق، تکنولوژی‌های اطلاعاتی و از خود کردن زبانهای خارجی باید توجه اولین درجه ظاهر کرده شد. در برابر این ضرور است که جهت اصلاح کمبودی‌های ساحه معارفی نایه از جمله دایر به حل مسائل مؤسسه‌های تعلیمی در حالت صدمه‌ای قرار داشته و تعمیر طلب تدبیرهای ضروری اندیشیده شد. طبق معلومات در نایه همگی 3 مؤسسه تا مکتبی و 17 مرکز انکشاف کودک فعالیت داشته. فراگیری کودکان به تحصیلات تا مکتبی 28% را تشکیل می‌دهد که این نشان دهنده قانع کننده نیست. مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه را ضرور است که یکجا با وزارت معارف و علم دایر به بنیاد مؤسسه‌های نوی تا مکتبی و با تعلیم و تربیت فرا گرفتن شماره هرچی بیشتری کودکان تدبیرهای علاوگی اندیشد. اینچنین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه باید جهت بلند برداشتن نشان دهنده‌های شغلناکی و صاحب کسب گردانیدن ساکنان محلی تدبیرهای مشخص را راه اندازی نماید. باید گفت که در زمان صاحب استقلالی در ناحیه روشان 26 مؤسسه تندرستی ساخته و استفاده داده شده، بودجت ساحه به 17 میلیون سامانی رسانیده شده است. در این دوره 46 نفر جوانان ناحیه طبق کوتای پرزیدنتی مؤسسه‌های تحصیلات عالی طبی کشور را ختم کردند. همچنین مؤسسه‌های طبی ناحیه به مبلغ زیاده از 15 میلیون سامانی با تجهیزات و دارواری تامین کرده شد. با وجود کارهای در این سمت عملی گردیده، وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی را ضرور است که یکجا با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه در سمت بهتر کردن شرایط مؤسسه‌های طبی، تامین نمودن آنها با کادرهای بلند اختصاص و بلند برداشتن سطح و صفت خدمت رسانی‌های طبی تدبیرهای علاوگی اندیشد. حاضرین گرامی، من بارها تاکید نمودم و بار دیگر خاطر نشان می سازم که ولایت مختار کوهستان بدخشان از جمله ناحیه روشان یکی از منطقه‌های ناتکرار و جالب برای رشد سیاحی در کشور به حساب می رود. طبیعت زیبا، کوههای بلند، کوه‌ها، پیریک‌ها، شرشره‌ها و چشمه و گیاه‌های شفابخش، اینچنین محصولات از لحاظ اکولوژی تازه، امکانیت‌های بهترین برای جلب سیاحان می‌باشد. با وجود چنین امکانیت‌ها، کارها در سمت فراهم آوردن شرایط برای رشد اینفراستراکچور سیاحی تاها قانع کننده نیستند. برابران و مسئولین ناحیه سپارش داده می شود که در همکاری با وزارت و اداره‌های داخلدار جهت جلب سرمایه‌گذاران برای بنیاد اینفراستراکچور ضروری چاره‌جویی نماید. همچنین آماده کردن متخصصان و بلند برداشتن صفت خدمت‌رسانی را برای مانند رشد هنرهای مردمی را دستگیری نموده، شرایط مساعد فروش محصولات کاسبی را فراهم آورند، اینچنین معرفی امکانات‌های سیاحی ناحیه را گسترش دهند. تأکید می‌نمایم که استفاده ثمرناک ذخیره و امکانات‌های موجوده و تأمین نمودن پیشرفت استواری ناحیه پیش از همه و قابلیت تشکیلاتچی و تشبثکاری رهبران، زحمت صادقانه و عزم و تلاش سازنده، اینچنین حس بلندی وطندوستی و وطن پرستی هر یک فردی با ننگ و ناموس وابسته می باشد. حالا ما در جهان زندگی داریم که پر از تهدید و خطر با امنیت و ثبات کشورها می باشد. در چنین شرایط مرکب ما تنها در صورت اتحاد سرجمعی
حفظ و گرامی داشته ارزش‌های ملی و اشتراک فعالانه هر یک فرد در حیات جامعه می‌توانیم دستاوردهایمان را حمایت کنیم، آنها را تحکیم بخشیم و آینده درخشان ملت تاجیک و دولت تاجیکان را تأمین نماییم. وحدت ملی برای هر یک کدام ما راهنمای امروز و فردا می باشد و آن باید در اندیشه و گفتار و رفتار هر یک ما ifade یابد. ما باید نسل‌های جوان را در رویه وطن دوستی، رسیدن به قدر صلح و آرامی، تحملگرایی، احترام و ارزش قانونیت و ترتیبات و مسئولیت شهروندی تربیت نماییم. باور دارم که مردم با ننگ ناموس نایه روشن در آینده نیز به خاطر آباد و پیشرفته گردانیدن دیار خود و وطن عزیزمان تاجیکستان سرجمانه زحمت میکشند و به دستاوردهای باز هم بیشتر نائل میگردند. بار دیگر کل ساکنان شرفمند ناحیه روشن و همه شما حاضرین گرامی را به افتخار روز وحدت ملی تبریک گفته به خاندانتان صلح و آسایش، فیض و برکت و به وطن محبوبمان تاجیکستان صاحب استقلال آبادی و پیشرفت روزافزون آرزو می‌نمایم. دائما خوشبخت و پیروز باشید همدیاران عزیز. Assalomu alaykum. اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان. اولا قدم مبارک شما را که همه وقت فیض و برکت، آبادانی و سازندگی را به بار می‌آورد به دیار فرهنگ و سنت پرور، دیار عندلیبان خوش صدا، روشندلان و روشن ضمیران، روشن زیبا منظر، خوش آمدید میگویم. سلامت باش. من الفبک زاده پروینه ملکبک، ختم کرده دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا هستم. محترم جناب عالی، ما از دستگیری و غمخواری های پدرانه شما بود که من و برادرم سالهای 2015 و 2017 طبق کیوتای پرزیدنتی به دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا داخل گردیدیم. من دانشگاه را با موفقیت ختم نموده، عین حال به حیث دیرکتور مرکز رپروداکتیوی در ناحیه روشن کار و فعالیت کرده ایستاده‌ام. نهایتاً خوشبخت و خرسندم که چنین کسب را انتخاب کردم و در خدمت شبانه روزی همدیارانم قرار دارم. محترم سرور دولت، توجه به اندازه شما به ساحه تندرستی امکان فراهم آورد که امروز ناحیه روشن در این سمت به پیشروی های نظر است صاحب گردد. ما خوب درک میکنیم که نورسان و جوانان هر قدر سالم و بردم باشند، دولت و ملت ده چند نیرومند و قوی تر میگردد. به این خاطر ترغیب طرز حیات سالم را در نورسان و جوانان از وظیفه های محوری خود میشماریم. محترم سرور دولت، در انجام سخن بار دیگر منتداری و سپاس به پایان خود را به شما میرسانم که هزاران جوانان دیگر مثل من با کمک و دستگیری های پدرانه شما صاحب معلومات عالی و کسب های مختلف گردیدند. همچنین منت داریم که ساحه حفظ الصحت ناحیه امروز از برکت شما رشد نموده ایستاده است. به این خاطر به شما جناب عالی صحتمندی کامل و سعادت و در فعالیت مشکل دولت سازی و دولتداریتان کامیابی و دستاوردهای نوین آرزومندم
و باشد که همیشه سرور دولت تاجیکان و سرپناه تاجیکان عالم باشد و پروردگار عالم مددگار و نگهبان شما باشد. بار دیگر خوش آمدید پیشوای معظم ملت. سلامت باشید. یک جان تشکر. السلام اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان. نخست شما را محترم جناب عالی به سرزمین روشندلان روشن، به یک گوشه زیبای وطن عزیزمان تاجیکستان خیر مقدم میگویم. سلامت باشید. نهایت شاد و خوشبختم که باز به دیدار فرزند ملت، نجات بخش دولت تازه استقلال تاجیکان، سرسپرده ملت و آبادگر وطنمان شرفیاب گشتم. هر سفر و هر دیدار شما به مردم مهمانواز روشن آبادی، آرامی و فیض و برکت را هدیه می کند. من فرقت ازلشاه، زاده دهه دوردست وادی برتنگ، برنده مقام سیوم آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است، در سال 2024 هستم. خوشبخت و سرفرازم که در سطح جمهوری برنده جای سیوم شده با سر بلند به ناحیه برگشتم. آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است که با دستور به واسطه شما پیشوای معظم ملت در کشورمان راه اندازی گردید. پیش از همه هویت و خودشناسی، ناموس وطنداری و جهانبینی ما جوانان را تقویت بخشید. محترم پیشوای معظم ملت، مردم فرهنگ دوست و فرهنگ پروری روشن، بخصوص ما جوانان شما را صدقاً دوست می داریم و از آن افتخار داریم که چنین پیشوا و چنین راهبر داریم. الا فرزند زمان یارت خدا بادا، خدا در هر مسیر از برایت متکا بادا. تو باشی و وطن اندر کنارت در امان باشد، ز پشتت پرچمی ملت پرافشان در سما بادا. سرفراز و شادمان باشید پیشوای معظم ملت. السلام پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان. برایم شرف و افتخار بزرگ است که امروز در حضور شما راهنمای صادق جوانان از نام ورزشگران جوان نایه سخن میگویم. سلامت باشید. من علی شاهد دلیر، خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 9 نایه روشن، چمپیون 3 کرته جمهوری تاجیکستان از نمود والیبال بین نورسا می باشم. ما جوانان نایه روشن از دستگیری های پیوسته شما در سمت رشد و تکامل ورزش، فراهم آوردن جایهای مساعد برای مشق و تمرین و اشتراک فعالانه در مسابقه های ملی و بین المللی سرفرازیم. توجه شما به تربیت نسل سالم با معرفت و تشکل طرز حیات سالم برای ما نیروی نو می بخشد. سالهای اخیر با ابتکار شما در هر گوشه کنار وطن تالار و میدانچه های معاصر ورزشی ساخته شدند. این همه شهادت از آن است که حکومت جمهوری تاجیکستان ورزش را همچون جزء مهم حیات جوانان و عامل افتخار ملی ارزیابی می کند. ورزش برای ما نه تنها یک نوع تکامل آب و تاب جسمانی، بلکه مکتب اخلاق، اراده و ناموس است. ما ورزشگران هر یک مسابقه را همچون فرصت برای معرفی کردن ملت و بلند برداشتن پرچم جمهوری تاجیکستان
صاحب استقلال میدانیم. پیشوای معظم ملت، ما جوانان ورزشگر با احساس بلند و مسئولیت و صداقت در جواب به غمخواری های شما سعی و تلاش میکنیم که شرف تاجیکستان عزیز را در عرصه جهانی بازم بلند برداریم. محترم جناب عالی، از نام تمام ورزشگران نورس نایه به شما پیشوای محبوب ملت برای توجه و غمخواری و دستگیری های پیوسته منتداری صمیمی بیان می نمایم. سپاس برای توجهتان. سلامت باشید. پیش از همه میخواستم که منتداری خود را به همه شما خرد و بزرگ نمایم. اینقدر سالهای طولانی از سیاست پیشگیری رهبر دولت که صمیمانه دستگیری کردید، یک جهان تشکر و منتداری خود را بیان می‌کنم. و دیگر که برای امروزه پیشازگیری صمیمیتان یک جهان تشکر. یک جهان تشکر. به شما سلامتی میخواهم، خوشبختی میخواهم. یک جهان تشکر به شما. سلامت باشید. خوشبخت باشید. آباد باشید.